درست امام عصر به قول معروف پس پرده غیبته. مگه وقتی تهرون ابر میگیره کل آسمان هوا تاریک میشه؟ مگه گیاهان و باغها و گلها از انرژی آفتاب جدا میشن؟ آفتاب از پس ابر همون کاری رو برای کره زمین میکنه که وقتی ابر نیست. امام زمان در غیبت همون کاری رو داره برای ما انجام میده که پدرانش زمان بودنشون انجام دادن به واسطه های مختلف. یعنی خودش میگه من بریده از شما نیستم، من شما رو فراموش نمی کنم، من به شما دعا می کنم، من مواظب شما هستم، من مواظب شما هستم.